رئیس جمهور غنی کار خط برق ترکمنستان از راه سالنگ ادامه یابد. به دنبال ارائه پیشنهاد کمیسیون بررسی مسیر خط انتقال برق از سالنگ و برق 500 کیلووات ترکمنستان به افغانستان، رئیس جمهور غنی دستور داده است تا کار این پروژه از راه سالنگ ادامه بیابد و کار انتقال برق 220 کیلووات به بامیان نیز در آینده نزدیک آغاز شود. با توجه به تمامی جنجال هایی که روی مسیر سالنگ ایجاد شده، این دستور رئیس جمهور واقعا راه حل خواهد بود. سلام به برنامه خط کابل، خوش آمدید. من امین بابک هستم و میهمانان آقایان محمد فرهاد صدیقی عضو مجلس نمایندگان افغانستان و همچنان آقای غلام حسین ناصری عضو مجلس نمایندگان افغانستان. بسیار خوش آمدید میهمانان عزیز. آقای ناصری، این دستور و فرمان رئیس جمهور، آنچه که شما به عنوان انتقادات جدی در گذشته مطرح کرده بودین، فکر میکنید که راه حل مطرح بکنه؟ با هیچ وجه. بسم الله الرحمن الرحیم. ما میایم سر این موضوع با سلام و تقدیم احترام خدمت شما وکیل محترم جناب آقای صدیقی و تمامی همکاران محترم تکنیکی و کلیه بینندگان محترم. اساسا این فیصله ای که امروز صورت گرفت یک فیصله است که ایره قبلا به اصطلاح قبل از اینکه جنجال باشم حکومت قبول داشت، تحت طرح به عنوان بدیل داشت، نام می بردن که فرزند ماز منطقه پشته سرخ، منطقه پشته سرخ دانی سالنگ و دانی دره پنشیر قرار داره که به طرف بامیان میره. متوجه شدی؟ ایره این فیصله قبلی هم بود و این مناظره را نمیتونه حل بکنه. یعنی شما فکر میکنید که این تصمیم رئیس جمهور مناظره حل نمیکنه؟ به هیچ وجه. اما این که پیشنهاد یک کمیسیون بی‌طرف است. کدام کمیسیون بی‌طرف؟ شما تمام اعضایش بیارین ببین. وقتی که کمیسیون ترکیب ملی میگیم، به اصطلاح که با ترکیب ملی یا کمیسیون ملی یا چی، شما سری افراد و فرزن تذکری ازو بحث نکنین. کسایی بوده که کلشون در داخل حکومت ها. یک نفر از جنبش روشنایی نیست. با عنوان مثال شما هر کسی که نام ببرین، باز شما بیاین که من گرایش های از را، انتصاب از را، نمایندگی از را با درس های دوستایی که در حکومت ها. یعنی شما میخواییم که این کمیسیون هم جانب داران هم یک چیز ما میخواییم که یک نقطه تانوز محمد مطمئن. بحث جنبش روشنایی بحث اتاره ها نیست. بحث جنبش روشنایی بحث تشیع و تسنن نیست. بحث جنبش روشنایی بحث قومیت نیست. متوجه شدین؟ بلکه بحث بخش مردمی از افغانستان که از اقوام متعدد است که بالاخره حداقلش مناطق مرکزی را وقتی که ما نام میبریم تنها مثلا بامیان در نظر نگیره. یک چیز برای مردم افغانستان، اما مناطق مرکزی گفته شده که برق داده میشه. اجازه بدین مناطق مرکزی از کجا به اصطلاح این اصطلاح و این واژه و در ادبیات سیاسی افغانستان از کجا پیدا شد؟ بعد از دوران عبدالرحمن خان تا اون زمان افغانستان به 6 تا زون تقسیم شده بود. شرق بود، غرب بود، شمال بود، جنوب بود، شمال شرق بود و مناطق مرکزی بود. مناطق مرکزی را حداقل 6 تا ولایت شامل میشه. پس بنابراین به این دلیل که ما میگیم بحث جنبش روشنایی بحث تشیع و تسنن نیست که بالاخره حکومت یا بی خودی میای بالاخره به اصطلاح مشت خود به تاریکی میزنه. متاسفانه شما اجازه بدید اقوام متعدد در این مناطق بس برق رسانی باشه، حکومت که وعده کرده که به 20,000 خانه در مناطق مرکزی برق میرسونه 220 کیلووات، یعنی بیشتر از این دیگه باید چی کنه؟ ببین بیشتر از این چی بکنه؟ اما اینمی حکومت فیصله ای که قبلا سرمایه ملی را دادن شرکت به نام فیشر، شرکت فیشنر آلمانی، خدمت بکنم که در جلوه 25 ساله برق رسانی برای کل افغانستان تحقیقات خود علمی فیزیکی و از جهات متعدد انجام داده و عکس برداری کرده تمام مناطق هم از زمین هم از هوا. یک بحث بسیار تکنیکی و علمی و اینا هستند. از این جهت است که ما میخواهیم یادآوری بکنیم بحث مناطق مرکزی، ای که حکومت گاگای میگه اگه ایره دامن میزنه به قومیت، اساسا واقعا اساس نداره. لعنت بر کسی که دنبال نفاق قومی است ولو هر کسی باشه. اما لعنت بر کسی که بالاخره دنبال نفاق مذهبی است. میگه که زیربناها در راه سالنگ ساخته شده. ببین وقتی که ساخته شده چی میگه؟ تنها دلیلی که حکومت داره میگه فرزند اینی قدر امکاناتی که ساخته شده اگه از مسیر سالنگ نیاید چی؟ اینا به هدر میره. گپ سر چی است؟ مسیر سالنگ شما ببین فعلا همین برقی که فعلا در افغانستان در کابل جریان داره، وقتی که فرزند یک کیبل سال گذشته یک پایه آمد بر پشت زد، چند ما شما بدون برق بودیم در کابل و از این مسیر زلزله‌خیز و از این که طرف باز از لحاظ علمی شما در نظر بگین کسایی که انجینر برق هستن، شما سوال بکنین دو تا
فرزن کیبلی برق با ولتاژ بلند فاصله چقدر باشه؟ حد اقلش باید 100 متر باشه. تشکر. در قسمت های عمده دره سنباری که سالنگ فاصله از 30 متر نمیرسه. اینا مشکلات است که وجود دارن. آقای صدیقیان چرا که آقای ناصری میگه که تصمیم جدید کمیسیون و حکومت راه حل نیست و این کمیسیون هم جانبداران عمل کرده، یعنی فکر میکنید که این کمیسیون و این فیصله هم مشکل حل نخواهد کرد؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام به شما و به همکاران تکنیکی دارم، بینندگان تلویزیون شما و جناب وکیل صاحب آقای ناصری. ما فکر میکنم به این رقم که ما بخوایم حکومت تهدید بکنیم، یک تعداد شهروندای افغانستان تهدید بکنیم به خاطر تظاهرات یا به خاطر فشار آوردن به خاطر برق، یو قدر ارزش و معنای دیگه پر نداره. یعنی شما میخواین بگین که مردم و حکومت تهدید میشه کنون؟ بله، در شرایط فعلی این تهدید واقعا به خاطر عدالت خواهی است که آقای ناصری میگه یا هم نه؟ اگر عدالت خواهی باشه، به خاطر عدالت خواهی باشه و کدام گپ دیگه در میان نباشه، ما باید به فیصله های کمیسیون، به فیصله های مردم، به فیصله های تمام مردم افغانستان، نو ولایت افغانستان. شما میگین گپ دیگه در میان نباشه، یعنی این گپ دیگه چی در میان خواهد بود؟ من فکر میکنم که پایای برقی که از طرف سالنگ عبور کنه، تمام مردم افغانستان مستفید میشه. اگر از طریق بامیان بیاید، دو یا سه ولایتی که از این مستفید شوه از برق و در پهلوی از این ما چقدر نیروی امنیتی داشته باشیم که امنیت از این را بگیره، چقدر مردم خود بودیجه نداریم. امروز تمام پرسنل و قوای امنیتی ما در جنگ است. بگذاریم زمانی که کمیسیون بی‌طرف تعیین شد، کمیسیون بی‌طرف تنها از یک قوم نبود، از یک قشر نبود، اما آقای ناصری میگه که هیچ شخصی از جنبش روشنایی دیده نمیشه، همه افراد بودن که طرف بودن، از کسایی بودن که طرف معامله نبودن، از کسایی بود که میخواستن، خواستشان همی بود که از رای مناطق مرکزی بره، خواستشان بود که از رای سالنگ ها بیه. جمعا اینا شش تن فیصله کردن که 50 حق از اینا از دوشی الا بامیان باید انتقال داده شود، نه از پشت سرخ، تا زمانی که مردم مناطق مرکزی ما مطمئن شوند که ما برق بر ما میرسه و حق ما هست. سبستیشن در اوجه آقای صدیقی، ما میخواییم بپرسم که مشخص دلیل این که بر انتقال خط برق از بامیان تاکید میشه با توجه به اینکه حکومت تدابیر گرفته که با بامیان حتما برق بره تا دو سال دیگر، چی است؟ اصلا ما فکر میکنم که این کمیسیون هم به نتیجه رسیده، با کلانای و بزرگای مناطق مرکزی هم این توافق صورت گرفته. اینجا یک ده افراد مغرضی است که از کشورهای بیگانه با حق میگیرن، که از کشورهای بیگانه مداخله میکنن، در اینجا نمیخواین مردم افغانستان متحد باشن. ما چرا سر یک برق مظاهره کنیم؟ یعنی شما میخواین بگین که مغرضین جنجال خلق میکنن؟ جنجال اینا خلق میکنن. کلانای مناطق مرکزی کاملا به گپ کمیسیون موافق هستن. آقای ناصری، آقای صدیقی میگه که کلانای مناطق مرکزی به این مسئله موافق هستن، تنها مغرضینی که از سوی برخی از کشورها دستور میگیرن جنجال خلق میکنن. یک، جناب آقای صدیقی، ما احترام دارم به نظرین، اتفاقا بحث امنیت در مسیر بامیان میدان وردک مطرح نیست که چقدر نیروی امنیتی، بلکه از دو طرف وقتی که میای فرزند از بغلان وقتی که آمد و پای را زدن، بالاخره که چقدر نیرو، چقدر حکومت نیرو اینجا مصرف کرد، چقدر فرزندان افغانستان به شهادت رساندن که تابتان یک دکلی برق بالا بکنه. یک. دو، بحث کلانای هزارجات مدرد، من عرض کردم خدمتشون بحث هزاره نیست، که بحث هزاره و بحث تاجیک و پشتون هم سال دیگه، این را حکومت داره، حکومت ناکارآمده که میخواهیم سنگ نفاق بیاندازه و بعد به مسئولیت خود، به مسئولیت خود در زیر از لفاف فکر نمیکنید بکنن. که رفتن به ایران هم بیشتر فاصله رو ایجاد میکنن. کمیسیون ملی، کمیسیون ملی چی؟ تمامش حکومتی بودن. ببین وقتی که ما میگیم حکومتی، اگر از طرف جناب آقای محقق که احترامش داریم معرفی شد در حکومت ها، از طرف جناب آقای سرور دانش اگر معرفی شد در حکومت ها، وزیری که به نام هزاره امروز در کابینه آقای کی است، خود نفر حکومت ها دیگه، درسته؟ از جنبش روشنایی کی بودن؟ اما آقای محقق و آقای دانش هم فراموش نکنید که از آغازگرای این برنامه بودن. ببین وقتی که ما میگیم جنبش روشنایی حق میخواد بر مبنای عدالت، انکشاف متوازن، تعادل انسانی و حق به اصطلاح شهروندی و برابری و وحدت اجتماعی،
طرف جانب حکومت است. در حکومت فرق نمی کنه آقای صدیقی گفت که تاجیک باشه، ازبک باشه، هزاره باشه، هر کسی که باشه. این بحث روشن است. سران مناطق مرکزی به این نتیجه، به این توافق قانع هستند. تنها چند فرد مغرض است که جنجال خلق میکنه. ببین اگر چند فرد مغرض هستند، خب بالاخره شما دیدین که بالای 1 میلیون انسان در سرک ها آمدن. هیچ مده. اما ایره هم گفتن که شما مردم رو حکومت تهدید میکنید. ببین به هیچ وجه جای تهدید حکومت نبوده. اساساً تظاهرات خود جناب آقای صدیقی شرف حضور دارن، مطابق با ماده 36 قانون اساسی تظاهرات به خاطر تحقق فرضاً اهداف انسانی و صلح‌آمیزیش بدون حمل سلاح میتونه هر کسی تظاهرات بکنه. بعد قانون تظاهرات و اجتماعات شما بخونید، قانون ماده 3 قانون تظاهرات اجتماعات و همینطوری اجتماعات. یعنی شما میخواین بگوین که سران ازاره هم در این معامله با حکومت اکنون یک جا شدن که فیصله کمیسیون هر کسی شدن. که در حکومت برای ما فرق نمیکنه به عنوان عضو جنبش روشنایی و مردمی که عدالت میخواه. هزارش هست حکومتیه، اگر تاجیکش هست حکومتیه، اگر ازبکش هست حکومتیه و اگر پشتون محترم ماست حکومته. طرف مقابل مردم افغانستان، بخش عظیمی از مردم افغانستان حکومته. در اونجا برای ما فرق نمیکنه به عنوان عضو جنبش روشنایی که بالاخره هر کسی باشه. از این جهت و کسی که در داخل حکومت نشسته نمایندگی از مردم نمیتونه. اونا داخل حکومت هست، مامور حکومت هست و مردم از تمام حکم وقتی که از حکومت حق میخواه تنها جناب آقای غنی و عبدالله نیستن، از تمام از اینا حق میخواه. بسیار تشکر آقای صدیقی. آنچه را که آقای ناصری گفت که در فیصله کمیسیون، یعنی این از این کمیسیون همه حکومتی بوده و بیشتر فیصله هم حکومتی است. ما میخواییم یک چیز بگویم. چند چیز ما از آقای ناصری پرسان میکنم، باید ایره به مردم افغانستان واضح بگویم. یک، در کابینه سابق افغانستان این فیصله شد، آیا آقای خلیلی معاون دوم رئیس جمهور نبود؟ آقای محقق در کابینه نبود؟ آقای سرور دانش در کابینه نبود؟ بود. بعد از این در اون زمان فیصله را میگفتند که ما این فیصله را قبول نداریم. در کابینه حکومت وحدت ملی 5-6 وزارت تنها به برادرای اهل تشیع و برادرای هزاره داده شده. همون روزی که فیصله شده بود و تصمیم گرفته شده بود در کابینه حکومت وحدت ملی که در 1-2 ماه پیش بود، باید آقای سرور دانش وزرا میخواستند در کابینه را ترک میکردن، جلسه را ترک میکردن، میبرامدن به رسم احتجاج که ما واقعا ما قبول نداریم. آقای صدیقی، آنچه را که آقای ناصری میگه که حکومت نفاق میندازه، من میخوام نفاق میندازه و یا هم جنبش روشنایی بگذاریم. زمانی که موضوع میشه که حالا آقای خلیلی که در خانه است بیکار است، مردم بسیج میسازد در مقابل حکومت، در مقابل چندین ملیت قوم اقوام قشری که زندگی میکنه در صفات شمال. پشتون زندگی میکنه، ازبک زندگی میکنه، هزاره زندگی میکنه، ایماق زندگی میکنه، پشهی زندگی میکنه. اینا کسایی هستند که میگن برق این مردم هم تقاضا داره که برق از رای ازید را عبور کنه و ما میدانیم. یعنی شما سرمنشه جنجال ها را سیاستمدارای دیروز میبینید که کنون از ما سرمنشه فعلا فیصله که صورت گرفته، آقای محقق به انتخاب مردم آمده، به دل خود به حکومت نامده که چوکی کرسی را بگیره. یک، آقای سرور دانش به انتخاب مردم آمده معاون رئیس جمهور شده، نه ای که انتصابی باشه. ما میخوایم بار دیگر بپرسیم که حکومت نفاق مندازه و یا هم اشخاص این طرف؟ میخوایم در این رابطه بیایم که حکومت، کابینه، کمیسونی که تیار شد، این کمیسون فیصله کرد. یکی از طرف حکومت نباشه، کسایی که در حکومت سهم ندارن، نماینده هزاره ها آقای سرور دانش است، آقای محقق است، اینا معرفی کردن نماینده خود. یک چیز باش که من براتون بگویم که این چند کسی را که اینا معرفی کردن در اون زمان، اینا باز هم میخواستن تظاهرات میکردن، صدای خود میکشتن که ما این افراد قبول نداریم. حالا که کمیسیون به فیصله رسیده، چون خواسته که اینا دارن، خواستشون برآورده نشده، اینا میخواین که اخلال بکنن. آقای ناصری، پرسشی که آقای صدیقی مطرح کرد، آیا آقای خلیلی در اون زمان معاون رئیس جمهور نبود؟ آیا آقای دانش معاون رئیس جمهور نیست؟ آیا آقای محقق که به عنوان نماینده های هزاره در داخل حکومت است معاون ریاست اجرایی نیست، وزرا نبود که در وقت احتیاج نکنه که اکنون آقای خلیلی برخی از گپ ها را سازماندهی میکنه؟ خب تشکر. یک، من اول سخنگوی جناب استاد خلیلی نیستم و سخت دنیای احترام دارم به تمام بزرگانی که بدیدم از اقوام محترم در سر تا سر افغانستان. یک مسئله دوم، جناب آقای صدیقی که میفرمایند فیصله کابینه قبلی بودن، گرچه من دفاع نمیکنم از کابینه قبلی به خاطر اینکه ما عضو حکومت نبودیم، ولی خوشبختانه
این فیصله حکومت جدیده که خود همین کابینه، یعنی همین کمیسیون به اصطلاح فرمایشی و ساختگی خود حکومت خودش اعلان کرده. شما سوال بکنین که آیا همین فیصله که فرزن از مسیر سالنگ بیاید برخلاف او سروی که شرکت فیشنر آلمانی انجام داده، آیا فیصله حکومت قبلی یا فیصله حکومت جدید؟ اگر این دستور تذکر شدنی باشه واکنش ها دیگر بعدی چی خواهد بود؟ بله، اگر این دستوری که اکنون صادر شده از طرف حکومت فیصله گرفته شده، اگر این تطبیق شود، یعنی مسیر سالنگ، ببین از اینکه تر شد جنبش روشنایی گپ دیگه که جناب آقای صدیقی میگه چرا اون صدای خود در کابینه بالا نکردن. اصل اعتراض مردم همینه. شما در روز گرده همایی قطعا کلیپ خبریش دارین. شما به عنوان یک رسانه محترم و آزاد افغانستان، جناب آقای محقق در صحبت خود در مصلی شهید وحدت ملی مزارع کبیر اونجا با صراحت گفت حرف مرا در کابینه جناب آقای غنی و آقای عبدالله از ما و جناب آقای دانش به اندازه یک مسافر تازه از راه رسیده هم بالاخره حرف ما رو گوش نکردن. پس بنابراین شما ببینید بازم برمیگردم ما صحبتین. اگر این فیصله تطبیق شدنی باشه و حکومت بر اساس تصمیم کمیسیون تصمیم خود ادامه بده، عاقبت کار چی خواهد شد؟ خب ببین، اساساً اعتراض در چارچوب قانون اساسی حق خواستن به معنای تعدیل حکومت نیست، حق خواستن به معنای دشمنی با قوم نیست، حق خواستن به عنوان جاسوسی برای یک بخش کشورهای خارجی الحمدلله. بله، اگر حکومت ادعا داره که فرزند حامد محمود کی خو یالا بسم الله سند ارائه بکنه، صرف از اینکه جعلیات اتهامات میزنه، با کمال تاسف حکومتی که فاقد مشروعیت حقوقی و قانونی است و مکلفه یعنی شما تغییر خود دادین مسیر بلاخره جنبش روشنایی و شعارهای پوپولیستی که در دوران انتخابات داده حالا گیر مانده. به این دلیل اینجا ما بازم با صراحت یادآوری میکنم جناب آقای محقق، جناب آقای سروردانی، هر کسی که هست فعلا در چارچوب حکومت، بالاخره در حکومت وحدت ملی شریک و مردم وقتی خواهان عدالت است، تمامی از اینا به اصطلاح حق میخواد. این رقم نیست. بله، نام که بردم ایشه گاگای بیشتر از رئیس جمهور محترم افغانستان به خاطر اینکه او شخصیت ولی مملکت. تشکر آقای ناصری. آقای صدیق خان، چرا که آقای ناصری گفت که بیشتر اعتراضات خواهد شد و ملاحظات را که داشت، یعنی فکر میکنید که راه حل امین اعتراضات باشه و یا هم حکومت آنچه که تصمیم گرفت تدبیر خواهد کرد؟ من احترام دارم به قانون اساسی افغانستان. تظاهرات و یا تجمعات بسیج شدن یک مسلمشان است، البته به یک رای که واقعا مشروعیت داشته باشه. ما تنها مردم بامیان ما چی میخوان؟ برق میخوان. برق برشان انتقال داده میشه. حکومت افغانستان فیصله کرده، شامل پروژه شده که اونا هم باید در روشنایی قرار بگیرن. یک بخش قضیه است. و بخش دوم قضیه، اگر ما بخوایم حکومت تهدید بکنیم، مردم افغانستان تهدید بکنیم، چرا در مقابل دشمن بسیج نشیم؟ چرا در مقابل قدر انتحار انفجار و صلحی که نتیجه نمیده، بیایی بسیج جمعیم افغانستان را بسازیم، وحدت ملی را به خود داشته باشیم؟ بسیار تشکر آقای صدیقی و آقای ناصری از حضورتان در برنامه خط کابل امشب و شما تشکر بینده عزیز همکارم رازقیار. پس از وقفی کوتاه مروری بر روزنامه و سایت‌های خبری دارد. خدا نگهدار. سلام، من رازقیار هستم. به بخش مروری بر روزنامه ها و پایگاه های مهم اینترنتی امروز خوش آمدید. روزنامه ها و پایگاه های اینترنتی امروز در کنار سایر مطالب روی ابعاد کشته شدن ملا اختر محمد منصور و معرفی رهبر جدید طالبان مطالب را به نشر رساندند. پایگاه اینترنتی رادیو آزادی نگاشته است ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان مسلح در خبرنامه فرستاده شده به رسانه ها کشته شدن ملا اختر محمد منصور رهبر طالبان را تایید نمود. او گفته است که ملا هبت الله آخوندزاده به حیث رهبر جدید طالبان و جانشین ملا اختر محمد منصور از سوی رهبری شورای این گروه تعیین گردیده است. بر اساس خبرنامه، سراج الدین حقانی و ملا یعقوب پسر رهبر پیشین طالبان، ملا محمد عمر به حیث معاونین ملا هبت الله آخوندزاده رهبر جدید طالبان برگزیده شدند. اما هبت الله آخوندزاده رهبر جدید طالبان کیست؟ پایگاه اینترنتی بی بی سی نگاشته است هبت الله آخوندزاده در دوره حاکمیت گروه طالبان در نیمه دوم هفتاد خورشیدی قاضی دادگاه نظامی رژیم طالبان بود است. آخوندزاده پس از حمله آمریکا به حکومت طالبان در بهار سال 1380 به عنوان قاضی القضات طالبان و در پی مرگ ملا عمر رهبر ازبق طالبان به عنوان معاون ملا اختر محمد منصور رهبر پیشین این گروه تعیین شده. او 55 سال سن دارد، از قبیله نورزایی پشتون و اهل ولایت قندهار در جنوب افغانستان است.
صبح امروز یک مهاجم انتحاری موتر حامل کارمندان ریاست محکمه استیناف ولایت میدانوردگ را در ناحیه پنجم شهر کابل هدف قرار داد که در نتیجه 11 تن کشته و 4 تن دیگر زخمی شدند. پایگاه اینترنتی صدای آمریکا نگاشته است نجیب دانش معاون سخنگوی وزارت داخله پس از وقوع این حمله به رادیو آشنا صدای آمریکا گفته است که ساعت 8:30 صبح امروز یک مهاجم پیاده در مربوطات حوزه پنجم شهر کابل بالای موتر حامل کارمندان ریاست محکمه استیناف ولایت میدانوردگ حمله کرد. اما فریدون عبیدی رئیس تحقیقات جنایی فرماندهی امنی ولایت کابل در محل رویداد به خبرنگاران گفته که در این حمله 11 تن کشته و 4 تن دیگر زخمی شدند. روزنامه واشنگتن پست در شماره اخیر خود به کشته شدن ملا منصور و تاثیر آن به پروسه صلح افغانستان اشاره نموده. مطلب را به نشر رسانده است تحت عنوان صلح واقعی در افغانستان به چی نیاز دارد؟ روزنامه می نویسد اداره رئیس جمهور اوباما به این نظر است که با کشته شدن ملا منصور در حمله هواپیمای بدون سرنشین آمریکا یک مانع بزرگ در راه صلح افغانستان از بین رفته است. ملا منصور در ایالات بلوچستان پاکستان جایی که طالبان در آن پایگاه دارد و فعالیت می کند کشته شد. اما در واقع این معلوم نیست که کشته شدن وی واقعا به پروسه صلح افغانستان تأثیر خواهد کرد و یا خیر. و روزنامه گاردین چاپ بریتانیا نیز در شماره اخیر خود مطلب دارد تحت عنوان مرگ ملا منصور ارتباط طالبان با ایران را واضح‌تر می‌سازد. به نوشته روزنامه دولت شیعه ایران و گروه افراطی سنی طالبان با وجود اختلافات فکری هنوز هم برای همکاری با یکدیگر تمایل نشان می‌دهد. روزنامه می‌افزاید که کشته شدن ملا منصور در شاهراهی که به تهران وصل می‌شود نشان دهنده روابط پیچیده طالبان با ایران است. نظر به مهر ویزا در پاسپورت ملا منصور دیده شده که ملا منصور تقریبا 2 ماه قبل به ایران داخل شده بود. از همراهیتان تشکر. تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.